جناب وحید نویدآذر، من امیدوارم دیگه این سری راحت بتونیم ضبط کنیم، صدای دریل و مریل و اینا از اون ور نیاد. شرایط ما اینطوریه. خوبین؟ خوب، عالی، مرسی، قربونت بشم. حالا این دریله باعث شده یه مقدار بیشتر با هم دیگه آشنا بشیم و درد و دلای بیشتری داشته باشیم. شاید بتونیم ببخشید، شاید بتونیم کلید واژه‌های بیشتری رو از من بکشی بیرون. نه حتما، بسیار عالی. خب جناب وحید نویدآذر، من شناختی که از شما دارم اینه که شما شرکت گروه صنعتی سا رو توی ایران تأسیس کردین و توی کار صنعتی هستین، طراحی صنعتی. و صحبت کردن شخص من که تو دنیای استارتاپ و دیجیتاله با شما خیلی جذاب خواهد بود، به خاطر اینکه دنیایی که ما توش بزرگ شدیم دنیایی بوده که خیلی اینسپریشن از دنیای غرب ما گرفتیم نسبت به مثلا زدن استارتاپ. و دنیای استارتاپ طوریه که جوونا شروع میکنن بدون اینکه حالا مثلا تخصص خیلی خاصی داشته باشن، یه ایده استارتاپی درست میکنن، یه اپلیکیشن دیجیتالی درست میکنن و تو طول مسیر با کوشش و خطا شروع میکنن یاد گرفتن. ولی تو دنیای صنعتی اینطوری نیست. یعنی تو دنیای صنعتی شما به اصطلاح باید یه پروداکت و یه محصولی رو باید طراحی کنین، باید روش کار بکنین، شاید چندین سال طول بکشه تا به مرحله پروداکشن برسه. و من خودم شخصا توی این دنیای استارتاپ و دنیای دیجیتال توی قسمت پروداکت دیزاین و طراحی محصول هستم و همیشه برام جذاب بوده نگاه کنم به صنایع دیگه، مثلا به صنعت فیلم، چجوری فیلم میسازن، چجوری متوجه میشن که سناریو چجوریه، سکانس‌ها باید کجا باشه، دوربینا باید کجا باشه، دنیای موزیک چجوری یک آهنگ 4 دقیقه‌ای رو میسازن. و به خاطر اینکه احساس میکنم بقیه صنایع یه مقداری با برنامه تر هستن. ما دنیای استارتاپی خیلی انقلابیه، بریم ببینیم چی میشه و از دنیا فیدبک بگیریم و معمولا هم همیشه یه کاری میکنی اگه شد تبدیلش میکنی به بیزنس. مثلا فیسبوک توی دورم دانشگاه شروع کرده، اول یه کاری رو عشقی انجام دادن و بعداً تونسته که به کمپانی تبدیلش بکنه. ولی طراحی صنعتی رو نمیدونم میشه یه همچین روشی رو براش داشت یا نه. و واسه همین یاد گرفتن پروسه کاری کسی که توی طراحی صنعتیه برای من خیلی جذابه. حالا نمیدونم آیا طراحی صنعتی هم همینطوریه یا نه، باز یه مقداری خیلی بیشتر پلنینگ نیاز داره. ابسول جان، من یه خاطره تعریف کنم از اوایل دوره دانشجوییم در سال 65 خورشیدی. ما تازه وارد دانشگاه شده بودیم، اون موقع هم شرایط جنگ و خیلی اوضاع اقتصادی و همه کپون و نمیدونم صف و شیر میخواستی بگیری باید باید میسایی تو صف، نمیدونم خیلی اوضاع خیلی جالبی نبود به لحاظ صنعت. عمده محصولات ما از زمان آریامهر که در واقع صنعت رو وارد ایران کرد به صورت صنعت خودکفا و خودکار نبود. ما یا عمدتاً مونتاژکار بودیم، این در واقع قالب ها همه چیز از اون ور میومد و در ایران به صورت عموماً مونتاژ صنایع ما کار میکرد. سال 60 من وارد رشته طراحی صنعتی شدم. رشته طراحی صنعتی یعنی یک رشته که شروع کن طراحی کردن یک محصولی رو و برای مخاطب پیدا کن، یک جامعه هدفی رو تارگت کن، هدف کلیک کن و برای اون شروع کن طراحی کردن و تولید کردن. اولین کارگاه مواد متریال ما کارگاه سرامیک بود، چوب و سرامیک بود. ما چند نفر از بچهای خوش‌ذوق جمع شدیم با هم دیگه و گفتیم حالا یه قوری طراحی کنیم خوشگل، نمیدونم آوانگارد باشه و آیرودینامیک باشه و خیلی جگر باشه و روشم با یه خط نستعلیق بنویسیم چو ایران مباشد تن من مباد و خیلی از این فنسی بسته. بعد اینا تولید کردیم، یعنی یک پروتوتایپ ساختیم. بعد از طراحی یک پروتوتایپ ساختیم و کردیمش توی قوطی و خیلی مخفیانه برش داشتیم بردیم بازار، نشون یکی از این بنکدارایی که تولید کننده هم هست خودش، که آقا ما یه همچین آدمای نابغه و سمارتی هستیم و بیا ما رو بخر، ما خیلی ارزشمندیم. این که در قوطی باز کرد، حالا یه حجره توی بازار بود از این قدیمی ها بود،
روی میزش فرش انداخته بود و اینا. اینو باز کرد، دید، گفت برو جمع کن بینیم بابا، ما همین قوریای گل سرخ که دارم تولید میکنم از انساله، الان دیگه گل سرخش هم نمیزنن. الان وضعیت مملکت طوریه که اصلا این کارا یعنی چی من بخوام برم قالب بذارم واسهشو. همون اونو پیش فروش هم دارم میکنم، گل سرخشو که نمیزنم هیچ، پیش فروش هم دارم میکنم. باشین جمع کنین کاسه کوزت. خیلی سرافکنده از اینکه چرا وارد همچین رشته‌ای شدیم، برگشتیم باز سر کلاسامونو. یکی از اساتید برگشت گفت آقا این فایده نداره، شما به این ترتیب نمیتونید موفق بشید، بیاید یک سبکی رو در دنیا هستش که در واقع بعد از جنگ جهانی دوم اسپانیایی ها اینو، طراحان اسپانیایی اینو پیش گرفتن و اون اینه که خودتون در واقع هم دیزاینر باشید، هم دیولوپ دیزاینر باشید و هم فروش و مارکتینگ رو به عهده بگیرید. طراحی، ساخت، پیاده سازی، فروش باریکلا. این میشه در واقع شکل استارتاپ که ما از سال 60 بدون اینکه این اسم و این واژه وجود داشته باشه، ما از اون سال شروع کردیم روی این قضیه. در واقع ما عملاً اون خطاهایی که میگی توی استارتاپ های اپلیکیشن محور با توجه به هزینه‌های پایینی که داره، تو یه دونه لپتاپ داشته باشی و یک نفر متخصص خودت باشی یا داشته باشی، میتونی اون کانسپت رو تا مرحله آزمون و خطایی که بازخورد بگیری از جامعه هدفت میتونی پیش ببری. ما هم همین کارو کرده بودیم، ولی خب حالا با یه پیچیدگی‌های دیگه. بعد اومدیم متوجه شدیم که حالا راست میگه، اگه بخوایم تولید کنیم خودمونم خیلی به شدت وضعیت مالی خیلی خرابی داشتیم، دانشجوهای گداگودوله‌ای بودیم و رفتیم یه مقدار تحقیق بازار کردیم، دیدیم که بازار بعد از انقلاب و مخصوصا در حین جنگ باعث شدش که خیلی از محصولات فانتزی وارد ایران نشه، از قبیل اسباب بازی. اسباب بازی یکی از محصولاتی بودش که وارد ایران نمیشد و ممنوع بود به خاطر شرایط جنگ. بعد و خیلی جالب بودش که تعداد تولید بچه در سالهای اول انقلاب خیلی رفت، آمار تولید بچه خیلی رفته بود بالا و خب گفتیم چه کنیم، بریم روی فیلد اسباب بازی واسه بچه ها و یه اسباب بازی رو تولید، یعنی در واقع طراحی کردیم که نیاز به سرمایه گذار داشتیم. رفتیم جذب سرمایه کردیم از این الان اصطلاحاً میگن سرمایه گذارهای خطرپذیر، فک و فامیل، تو چقدر پول داری بدی و اینا. خلاصه تونستیم پول جمع کنیم و این محصول رو تولید کردیم و خوشبختانه خیلی خوب فروختیمش. یعنی چون یک بیس تحقیقاتی داشتیم روش رفته بودیم جلو، خیلی خوب موفق شدیم، خیلی خوب بفروشیمش. ایراد اونجا به یه ایرادی برخوردیم و اون ایراد این بودش که ما تعداد محدودی تولید کرده بودیم و این 1000 تا تولید کرده بودیم. این 1000 تا رو وقتی فروختیم دادیم به بازار، رقابتی هم نبود اون موقع. نه، 100% سود کردیم روی این قضیه، 100%. و وقتی توزیع کردیم اومدیم 1000 تا بعدی رو بسازیم، دیدیم مثلا 100,000 تا پلاستیکی همون محصول تولید شده. یعنی در واقع توسعه محصول به وسیله تیم ما غیر ممکن بود، ولی کارخونه‌ای بودن که الان بیکار بودن و دیدن این محصول بازخوردش توی بازار خوبه، رفتن اینو، ما چوبیشو ساخته بودیم، اینو رفتن پلیمریش و پلاستیکیش ساختن و روی تیراژ بالا. ما تیراژمون محدود بود، در واقع نیمه انبوه زده بودیم، اونا رفتن انبوه زدن و با شاید بگم 40-50% زیر قیمت ما تونستن محصولشون رو
بفروشه. و حدس می‌زنم که تو اون بازه زمانی چون همچنان این حالت وجود داره، مالکیت فکری یا پتنت پندینگ یا یه چیزی که شما بتونید اینو ثبت بکنید که کسی نتونه ازتون کپی بکنه هم داخل کشور، هم چیزی وجود نداشته. نه تنها نداشته، هنوزم نداره. نه من جدی دارم میگم، این یه شوخیه. شما توی دنیا خیلی نمیتونید روی این قضیه سرمایه گذاری کنید و بگید که آره این مالکیت فکری منه. چینیه میاد یه گوشهشو کرو میکنه، نمیدونم پیچشو از بالا میذاره پایین، خط جدایش رو جدا میکنه، تفاوت به وجود میاره و شما نمیتونید در واقع مدعی اون باشید. خیلی سخته، خیلی سخته. هنوز در واقع دنیا هنوز به مالکیت فکری اون چه که ما دلمون میخواد اتفاق بیفته هنوز نرسیده. حالا بگذاریم اون موقع که اصلا هیچ. خب یاد گرفتیم که در واقع اگر میخوایم تولید کننده هم باشیم باید سیستم کارمون رو طوری انجام بدیم که به راحتی هر کسی نتونه از روی ما تولید کنه. پس یه ایده هایی باید توی کارت باشه که یا مولتی تک باشه، چند تا تکنولوژی توش استفاده بشه، یا مولتی متریال باشه، یا نیش مارکت باشه، یعنی نخواد تولید انبوه داشته باشه. باید ما هم زمین هامون رو خوردیم، یعنی در واقع اون پروسه‌ای که تو داری میگی در رابطه با اپ محورها هست و هی میرن جلو و خطا میکنن و تا اینکه برسن به یک نقطه‌ای که بازده داشته باشه براشون. ما هم داشتیم. تفاوت در چیه؟ تفاوت در اینه که شما توی استارتاپ اپلیکیشن محور ممکنه که طی 6 ماه برسید به یک نتیجه‌ای که آیا ادامه بدم یا نه، میتونم اینو کات کنم، به ضرر میخوره. ولی در صنعت، در ساختمان، در سینما، این داستان، در صنایع دیگه منظورم، این داستان به این راحتی نیست. این اتفاق اولا نیروی کار بسیار بیشتری رو میطلبه. چه میدونم کارگاه پلاستیک، تزریق پلاستیک، قالب ساز، مونتاژکار، رنگ، نمیدونم و بسته بندی. یعنی هی باید تو امکانات مختلفی رو در کنار خودت داشته باشی واسه محصولات کوچیک ها، حتی چه میدونم مثل یه ملاقه پلاستیکی که تو آشپزخونه استفاده میشه. بالاخره دیگه از این کم قطعه تر نداریم، راحت تر از این مسئله نداریم. حالا برو تو صنایع سنگین‌تر، مثل صنایع الکترونیک، مثل صنایع دیگه، هر صنعت دیگه. من تازه روی ساده دارم حساب میکنم. تو باید هزینه قالب رو بدی، هزینه تزریق رو بدی، مواد متریال رو بخری، بسته بندیش بکنی، شبکه توزیعش رو پیدا بکنی تا اینکه تازه بفهمی که آیا میتونی بفروشی یا نه. پس زمان خیلی زیاد به علاوه هزینه خیلی زیادی رو میبره. این تفاوتیه که بین دیوایس و اپلیکیشن وجود داره. فکر کنم البته تو دنیای الان همین دنیای دیجیتال هم خب خیلی از شرکت‌های حالا به اصطلاح دیجیتالی که حالا خیلی سافت‌ور محور و نرم افزار محور هستن، همین مشکل توی دنیای هاردور هم وجود داره. یعنی استارتاپ‌های سخت افزاری هم این داستان خیلی زیاد دارن. ولی یه مشکلی هم که تو ایران ما داریم، مثلا دیتا هم نداریم. مثلا توی اونجا مثلا یه شرکتی میاد، دیتای کشور هست، دیتای مثلا ما اون موقع که مثلا خواستیم سفارش آنلاین غذا رو توی ایران مثلا درست بکنیم توی سال 2014، هیچ دیتایی ما پیدا نمی‌کردیم از این که چقدر فروش رستوران‌ها هست، چقدر پیک تو شهر هست. در صورتی که این اطلاعات رو جای دیگه شرکت‌هایی هستن که ریسرچ میکنن. شما مثلا اون موقع بر اساس مشاهده‌های میدانیتون فهمیدین که مثلا اسباب بازی وجود نداره، که حالا نبود، به هر حال احتمالاً راحت بود دیدنش و این هم تو دنیای بیبی بومر هم بود، بچه‌ها خودشون به دنیا میومدن، ولی دیتایی نبود. یا حتی دیتای فروشتون رو چجوری حتی متوجه میشین؟ یعنی باید از همون دیستریبیوشن یا از همون مغازه میپرسید آقا چند تا فروختی. یعنی خیلی دیتا دریون شاید اون حالت نبود. ببینید، من اول توضیحی که دادم مختص ایران نبود. گفتم در واقع آنچه که تفاوت هست بین
استارتاپ های اپلیکیشن محور و استارتاپ های دیوایس محور. حالا در ایران پیچیدگی های بدتری هم داشت. ما یک شبکه مافیایی در اصطلاحاً بهش میگن بنکدار در شبکه توزیع وجود داره که کالای تو رو میگیره میده به تولید کننده خودش و در واقع نمونه میگیره واسه توزیع و واسه اینکه بتونه روش، ولی در حقیقت این کار رو انجام نمیده. این کالا رو میگیره واسه اینکه بده به تولید کننده خودش که سریعتر قبل از اینکه تو کانال فروشی پیدا کنی تولید کننده خودش درست کنه با سرمایه همون بنکدار و اون در واقع خود بنکدار صاحب این استارتاپ بشه. یعنی این اصلا این اتفاق اونورم داره میفته. مثلا شرکت آمازون که الان پرفروش ترین، یعنی یه حالت بزرگترین مال دنیاست، یه قسمتی داره به اسم آمازون اسنشیالز که اومده بر اساس دیتا نگاه کرده پرفروش ترین محصولات رو، مثلا سیم میکروفون یا مثلا هدفون یا گوش پاک کن یا باتری و اینا رو اومده به اسم آمازون اسنشیال زده و خودش هم تمام دیتا رو به صورت فصلی داره، کدوم فصل چه تاریخی کی چی میخره و اومده ما جنسای خودش رو میفروشه. توی چند تا کشور غیر قانونیش کردن، گفتن دیستریبیوتر یا توزیع کننده اجازه فروش محصولات خودشون نداره، ولی تو چندین کشور هم این وجود داره، این قانون اونجا. به هر حال اینجا که عملاً بی قانونی وجود داره، حالا هیچ قانونی عملاً وجود نداره. شما گفتی حقوق معنوی مثلا نداریم ما، یه شوخی خیلی به هر کی بگی، به هر صنعتگری بگی بهت میخنده، به هر توزیع کنندگی بگی بهت میخنده. اینجا کتاب رو میزنن، یعنی یه کتاب پائولو کوئلو رو شاید همون ترجمه اصلا با یه تغییر آن رو کرده آنها و رو کرده یا به این ترتیب در واقع دارن کتاب رو که اصلا کاملا مشخصه. بگذاریم از این قضیه. آنچه که رسیدیم به این شرایط که تونستیم سر پا بمونیم. میتونم خواهش کنم یکم میکروفون رو به خودتون نزدیک کنید؟ حتما. عالی. آنچه که رسیدیم برای اینکه خودمون رو توی اون شرایط استیبل کنیم و بتونیم در واقع ادامه حیات بدیم، شاید همین نوع تفکر ما بود که بگیم آقا ما بیایم به جای اینکه تولید کننده محض بشیم، تولید کننده کمپانی بشیم. یعنی بیایم ما یک محصولی رو طراحی بکنیم، بعد اینو بفروشیم به توزیع کننده بگیم آقا نرو اینقدر خودتو به آب و آتیش نزن که اینو تولید کنی، من اینو نمیفروشمش، من اینو میدم به تو تولید کن و بفروشش، منحصر مال تو باش، اصلا دیگه قالبش هم بهت میدم، همه دانشش هم بهت میدم. این از سال از سال 70 به بعد ما وارد حیطه فروش در واقع کانسپت و ایده شدیم. ما خودمون نمیدونستیم که اون زمان اسممون چی هست. ما فکر می‌کردیم یه کمپانی هستیم که یه طرحو میگیریم و ران میکنیم، میرسونیم به تجاری سازی، بعد همه اینو در یه پکیج، همه اینو در اختیار یه تولید کننده یا یه توزیع کننده قرار میدیم، اونم پول زحمت ما رو بهمون میده دیگه. الان فهمیدیم که مثلا اکسلراتور بهش میگن، الان فهمیدیم که اسم داره این کار، این مراحل خاصی داره. اینا همه نسبتا جدیده البته ها، یعنی تمام این کانسپت اکسلراتور و اینا کمتر از 15-20 سال سنشه. میگم نبود دیگه، اصلا ما این کارو داشتیم میکردیم، نمیدونستیم که چه کاریه و داشتیم اون موقع این کارو میکردیم. به طور مثال من باربندهای دوچرخه که پشت اتومبیل‌ها نصب میشه، 3 تا دوچرخه رو حمل میکنه، بایسیکل کریر بهش میگن، این رو اومدیم ما همون سال 70 ساختیم. تا سال 74 هم در واقع این پروسه تبدیل شد به یک پروسه سودآور. بعد فروختیم با یه قیمت خیلی خوبی، فروختیم به
یک تولید کننده ای که خیلی دلش میخواست از ما تقلید کنه ولی نمیتونست. چرا؟ چون ما از اون تکنیک مولتی تکنیکال و مولتی متریال استفاده کرده بودیم، دیگه نمیتونستن از روی ما کپی کنن این داستان رو. بنابراین مجبور شدن که پول بهمون بدن تا اینکه این دانش رو بخرن، قالب ها رو بخرن، روش تولید رو بخرن. ما هم دیگه خیالمون راحت شد که دیگه دنبال تولید نیستیم. از اونجا به بعد این در واقع اولین معامله باعث شدش که ما خط فکریمون رو عوض کنیم، از صرفا تولید خارج بشیم و در واقع بنیانگذار بشیم برای هر استارتاپی، هر کار نوعی و این رو در نهایت اسپیناف کنیم، در نهایت بسپاریم دست یک تیم دیگه ای و اونا برن و خودشون کارشون هست. شما قبل از اینکه این ایده ها رو داشته باشین جایی مشغول به کار بودین یا از همون اول تا دانشگاه اومدین بیرون به این فکر افتادین که شروع کنین چیزی بسازین و صادر کنین یا بدین به دیستریبیوتور رو براتون پخش بکنن؟ من دانشجو بودم تولید رو شروع کردم. این احساس از کجا میاد؟ آیا شما کارآفرین میشی یا کارآفرینی توتون هست؟ ببین من میگم من رمزهای موفقیت خودم رو نمیدونم چیه ولی ایرادهای خودم رو میدونم چیه. با دونستن ایرادها هر کسی میتونه خودش رو بتراشه. میگن حضرت داوود رو چجوری تراشیدی؟ میگه اون چی که تراشیدم، اون چی که نباید با داوود نبود رو ریختم بیرون. مجسمه حضرت داوود رو هر چی که نبود از اون قلب سنگی ریختم بیرون که شد داوود. این خیلی مهمه که آدم به این توجه داشته باشه که کجاها ایراد داره، کجاها مسئله داره، اونا رو باید بتراشه بریزه بیرون تا اینکه برسه به اون. حالا من داوود نیستم، خیلی شکم گنده‌ای دارم و نمیدونم قیافه‌ام خیلی جذاب نیست، ولی اونچه که هستم، حالا ممکن 1001 ایراد داشته باشم، بعد اینا رو هم بتراشم بریزم بیرون، ولی اونچه که هستم در کسر کردن اون ایراداست. یه زمانی ما فکر میکردیم که باید خیلی مخفیانه کار کنیم، خب خیلی سرپوشیده و کسی نبینه فلان. بعد دیدیم که خب اون اتفاق همون قوریه بودش که کرده بودیم تو کارتون و یه جعبه سیاه و اینا ورداشتیم بردیم واسه اون ونک داره، در صورتی که از همون زمانی که ما داشتیم قوریو کار میکردیم اگر اکسپوز بودیم، اگر به واقع اساتید دیگه‌مون هم میدیدن داریم ما داریم چی کار میکنیم و هدفمون چیه و اینا، به همون میگفتن آقا ابله نکن این کار. پس اولین ضربه‌ای که ما خوردیم از اون ایراد خودمون بود که سعی کردیم مخفی کنیم. الان این کار رو نمی کنیم، الان خیلی راحت میایم اتفاقا استارتاپ های خودمون رو در مثلا TRL 2 بعد از اینکه کانسپت اومد و یه مطالعات اولیه شد، اینو در معرض عموم قرار میدیم که اینا نظر خودشون رو بگن. اتفاقا خیلی به ما کمک میکنه برای اینکه بتونیم، ما خیلی از کارخونه ها، خیلی از افراد میگن آقا نه نگیم فلان. یعنی این به نظر من بزرگترین ایراد یک استارتاپه که خودش رو مخفیانه برسونه به مرحله‌ای که بخواد MVP داشته باشه. تو خیلی ممکنه تو این مسیر خیلی بهت کمک کنن، اتفاقا نقدت کنن، بهت بگن که نه نکن اینو، اونم داره میکنه خیلی هم تو جلوتره. میدونی اصلا پال گراهام یه نفری هست که یکی از بزرگترین اکسلراتورهای دنیا رو داره، ازش میپرسن که بهترین زمان که محصول رو بسازی و محصول بدی بیرون کیه؟ میگه دیروز، همین امروز هم اگر تا به الان محصولت دست کسی نیست دیره. و میگه اگر وایسادی که بهتر بشه و اگر منتظری که خیلی پروداکت پرفکت داشته باشی، این که اصلا غلط ترین کارت. موقعی باید پروداکتت بیرون باشه که از پروداکتت خجالت میکشی. یعنی نباید وایسی که بگی نه من این هنوز آماده نشده، این هنوز زوده. باید اون زمانی که از پروداکتت خجالت میکشی زمانیه که باید این پروداکت بیرون باشه و دست مردم باشه. بله بعد استفاده بشه، بعد تازه بازخورد داشته باشی، بتونی
بتونی حک و اصلاحش کنی. نکته بعدی این بودش که ما وایستادیم روی یک بعضی از محصولا ایستادیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه متمرکز شدیم و اینکه این خوبه بذار بفروشیم. اصلا خودمون رو دیولپ نمی کردیم، نمی خواستیم، می گفتیم داره به فیدبک ها گوش نمیدادیم، گوش نمی کردیم. بعد اینجا باز گوشمون به وسیله بازار پیچیده شد، گرفته شد، گوشمون رو پیچوندن و نمونه هایی رو آوردن که حالا مثلا بعد از جنگ هم بود، در مملکت باز شده بود دیگه، حالا چین هم کشور برادر گرامی اومده بود و کشتیاش هی توی بندر عباس و اینا بار تخلیه میکرد، اومدن رسیدن به ما و در واقع ما دیدیم ای وای چه اتفاق وحشتناکی داره میفته. اونجا بود که باز برگشتیم به اصل خودمون که آقا تو مگه خود طراح نیستی؟ طراح که نباید وایسته، طراح باید هی خودش رو ارتقا بده، هی باید این اگه خوب کار میکنه مطمئناً مدل بعدیش باید بهتر از این کار کنه. در واقع اشتباهی که بعضی از کمپانی‌های تراز اول دنیا هم انجام دادن و بازار موبایل رو در واقع از دست دادن این بود. من الان اسمشون یادم نیست واقعا، ولی خیلی قبل از اپل و سامسونگ دنیا دست نوکیا بود. آره الان کوش، الان کجاست؟ اصلا کلا شرکت فنلاند که نوکیا توی فنلانده تمام جی دی پیش و درآمدش و اینی که تو دنیا کجاست و مدیون نوکیا بود و با رفتن نوکیا اصلا دیگه فنلاند هم دیگه اسمش نمیشنویم. خیلی خوب. اینم باز میگم تراشیدنه. ما باید خطا کنیم و متوجه خطاهامون بشیم. یعنی این اصلا هیچ اشکالی نداره، منفعت هم داره، این خیلی هم خوبه که ما متوجه بشیم که کجاهای مسیر رو اشتباه رفتیم. حالا کاری که تو داری میکنی، اشتباه من رو داری به گوش افرادی که قرار این اشتباه رو بکنن میرسونی، اونا گوششون زنگ میخوره و این باعث میشه که در واقع توی خطاهای آتی خودشون حداقل با سر نرن توی دیوار، یه احتیاطی داشته باشن. یه اتفاقی که میفته جناب وحدت اینطوریه که خیلی از اینا رو ما تو کتابا خوندیم و شنیدیم ولی باز میکنیم. یعنی همیشه احساس میکنی که نه، اول همیشه احساس میکنی که تو متفاوت تری، تو فکر می‌کنی یه کار دیگه میتونی بکنی که این اتفاق برات نیفته و تا تجربه‌ام نشه آخه واقعا اون معنای خودش رو واقعا نمیفهمی. و یه نکته دیگه هم که داره، این سوالی مقدار شخصیه، منم به عنوان یه طراح خب مثلا نمونهش رو مثلا میتونم استیو جابز رو مثال بزنم، ولی مثلا میگفت اگه از مردم بخواید توی مارکت و تو بازار چی میخوان، کسایی که دارن مثلا اسب میدون اینا، کسی نمیگه ماشین میخوام، میگه من اسب‌های سریعتری میخوام، چون هنوز ندیدن که میتونه چطوری باشه. و یه نکته‌ای که داره اینطوریه که مثلا ما هم الان داریم یک سافتور انترپرایز برای شرکت‌ها میسازیم توی کانادا و عملا من یه ایده‌ای دارم از این به عنوان یه طراح که این سافتور باید چطوری باشه، این نرم افزار چطوری باید باشه، ولی اجازه پیدا نمی‌کنم اون کارا رو بکنم، بخاطر اینکه همش داریم به مارکت گوش می‌کنیم و مارکت هم داره یه سری چیزای خیلی ثابت رو میگه و من احساس می‌کنم خیلی موقع‌ها اجازه اینو پیدا نمی‌کنم که یعنی اگر ادعا می‌کردم طرحام ادعا می‌کردم به این حالت نوآور بودن و کریتیویتی، ولی من اصلا اجازه پیدا دیگه نمی‌کنم که اون کریتیویتیمو بخوام حتی به امتحان بکنم، مگر اینکه حالا کمپانی بزرگ بشه و یه شرکت آرندی داشته باشی. ولی آدم وقت احساس می‌کنه تبدیل میشه فقط به یک شنونده، که البته واقعا هم آموزه‌های دنیا داره میگه که باید به این تبدیل شی، باید تبدیل بشی به یک مشاهده‌گر خوب، باید تبدیل شی به یک شنونده خوب و این حالت اوریجینالیتی رو ازت داره میگیره. البته که اونایی که واقعا تونستن لیپو انجام بدن هم شنونده و ابزرور خوبی بودن و هم آدم اورجینالی بودن و هم تونستن خیلی سریع تغییر مسیر بدن. ولی این احساس تو درون من هست، یعنی منی که خودم دیگه یاد گرفتم، میگن همیشه میخوای اول که بچه هستی میخوای دنیا رو عوض کنی، بعد دنیا تو رو عوض میکنه و منم الان به همچین چیزی تبدیل شدم. و تو دهه چند عمرتی؟ من الان توی 30 سالگیمم، یعنی الان در حال 33 سالم. خب جیگر تو خیلی خوبه.
خیلی خوبه که ببین من با تو الان دارم صحبت میکنم، با سهیل 30 ساله دارم صحبت میکنم، میگم آقا من مسیری که رفتم، من وحید 57 ساله هستم، دهه پنجم زندگیم هستم، میگم مسیری که من رفتم اینجا خوردم زمین، اینجا اینجوری شدم، بعد اینو یاد گرفتم، اینجوری شدم. خب این الان قطعا توی 50 و اندی سالیت از من جلوتر خواهی بود، این شک نکن. یعنی اصلا و اوریجینالی وحید نخواهی بود، مال خودتی. این اصلا این کسایی که نابغه هستن این نیستش که رفتن چرخ رو از اول اختراع کردن، که دیدن خطاهای دیگران رو دیدن، نتایج کار دیگران رو دیدن. من یه قلوپ از این آب بخورم. اصلا این داستان که دارین میگین یکی از نکته‌هاش هم همین دوباره شرکت اپل که من خیلی تو این پادکست راجعش حرف زدم، ولی حرف میزنم به خاطر اینکه نکته ازش داره. همیشه آخرین نفره که وارد مارکت میشه، هیچ وقت ادعا نکرده که مثلا من اولین نفرم، برخلاف شرکت گوگل یا اندروید که تمام فیچرهایی که رو موبایلتون هست و اپل خیلی دیر میده. ولی مثلا اونایی که رو اندرویدن میگن ای بابا ما که اینو یه سال پیش داشتیم، ما که اینو 2 سال پیش داشتیم، ولی اونا وای میسن نگاه میکنن ببینن بقیه شرکت‌ها این کارو بدن بیرون، نحوه استفادهش ازش ببینن و بعد میان بهترین یوزر اکسپریانس و بهترین تجربه کاربری ازش میسازن. یعنی ادعاشون اینه که ما میخوایم پرفکت ترین حالت ممکن رو بعد از دیدن فیدبک ها بیاریم و این هم یه همچین، یعنی شرکت اپل هم اوریجیناله میتونه باشه و هم چرخ رو دوباره اختراع نکرده. آره من میگم اولین بودن اصلا افتخار نیست. آره درست، مهمه باشه، ادوانتجه. بله، ولی بهترین بودنه که تو رو نگه میداره. یعنی اگر فقط بخوای به اول بودن خودت افتخار بکنی، میشی دونده قهرمان دویی که بعدش رفته نشسته معتاد شده یا کارتون خواب شده. داریم از این کشتیگیر و امثال هم. اینا خیلی زود میرسن ساتیسفای میشن، خیلی زود ارضا میشن و دیگه ول میکنن، انگار دیگه به هدفشون رسیدن، به هدف قاییشون رسیدن. قهرمانی در المپیک دیگه تمام شد، 23 سالته هنوز، خیلی خیلی داری راه داری واسه اینکه برسی به خیلی مدارج بالاتر. اینه که اولین بودن ارزشمند هست، ولی بهترین بودن هدف قاییه. یعنی باید تو نوع نگاهت به چه صنعتت، چه حتی روان خودت، اصلا من کاری با الان کسب و کار و اینا ندارم، حتی خود شخصیت آدم هم همینه که باید سعی کنیم ما بهترین باشیم، آموزش بگیریم و لحظه‌ای که آموزش نمیگیریم آدم نیستیم، لحظه‌ای که سعی در بهبود خودمون نمی کنیم آدم نیستیم. خب پس این داستان این که خیلی باید فیدبک بگیری و باید نگاه بکنی یکی از چیزاییه که من فکر میکنم باید آدم یاد بگیره. یعنی تو کرکتری که وقتی از بچگی ما به دنیا میاییم ما این عادت رو نداریم و به قول معروف هم خیلی هم به قول معروف مهم نیست که اصلا تو چی فکر میکنی. برو خودت هم بری تو مارکت 10 بار یه کاری که میخوای بکنی و میکنی نمیشه، مارکت چیزی تو هم عوض میشی. حالا یعنی نکته ایه که فقط من دارم تایم تو رو یکم سیو میکنم. آفرین. وقتی من گوش بدم به پادکست هایی که تو 60-70 تا رفتی، تجربه این آدم ها رو من در واقع توی زندگی خودم بخوام استفاده کنم، لازم نیست 10 بار سرم بخوره به دیوار. یه بار بخوره یاد اون حرف تو پادکست شماره 27 میافتم، میگم او اونجا هم گفته بود. حالا یه بارم که خورد دیگه یه بارم خودم تجربه کردم دیگه تمام. و اینطوریه که اصلا سرعت شماها بالاتر از ماست 100% و سرعت نسل‌های بعدی شما بالاتر از شما خواهد. اصلا هیومن ریس یا انسان‌ها به این شکل به این سرعت دارن پیشرفت میکنن بر اساس تجربه‌های گذشته است و اینه هر کی بخواد از اول شروع بکنه که آره دقیقاً همینطوره. ما میدونیم الان سیستم آموزشی کشورمون ایراد داره. حالا اگر که افرادی که در رأس سیستم آموزشی و سیاستگزارهای کلان این سیستم آموزشی هستند حاضر نیستن مطالعه کنن، حاضر نیستن تجربیات دیگران رو
این سیستم آموزشی همچنان میتونه فشل و از کار افتاده باشه. اگر ما قبول کنیم این سیستم آموزشی ایراد داره، اگر متوجه بشیم، نگیم سرمون نخورد. من یه جوک واسط تعریف کنم این وسط. یکی از این همشهریای من میخوره زمین، بعد واسه این که بگه من نخوردم زمین تا خونش سینه خیز میره. این اتفاقی که داره توی خیلی از افراد و مخصوصا توی سیستم‌های سنتی داره این اتفاق میفته. برای اینکه این اتفاق نیفته ما باید بلند شیم، عذرخواهی کنیم، حتی بقیه هم بهمون بخندن، مهم نیست، ولی بقیه مسیرت رو دیگه باید بلند شی سر پا را بری. و این چجور سر پا رو رفتن رو ما حالا تو فقط صنعت نداریم، توی آموزش نداریم، توی ترافیک نداریم، توی آلودگی هوا نداریم، کجا نداریم؟ همه جا داریم. این افتادن زمین، سینه خیز رفتن، ما هیچ کس حاضر نیست بلنش. حتی نمیخوام وارد بحث‌های سیاسی بشم، ولی حتی از کلمه اصلاحات هم ما فراری هستیم. مثلا نمیدونم بعضی موقع مثلا میخوایم بگیم زمان قبل از شاه، من به عنوان کسی که دهه 60 ام نمیدونم این کلمه مجاز نیست. اگه بگی ثبت نامت میکنن یا نه ردت میکنن تو سیاسی عقیدتی، نمیدونیم. آره منم ببین اینا موندن، دوگماتیسم، اینا موندن در یک قواعدیه که غیر مقدسه، غیر قابل شکستنه و این متاسفانه باعث میشه که مجاری، کانال هایی که ما رو میتونه به جلو ببره، سایزشون هارد باشه، سخت و غیر قابل تغییر باشه. ما یه جایی لازمه که مثلا یک صنعت رشد اقتصادی رو به وجود بیاره. اون مجاری چون محدوده و تنگه، تو میخوای بری مثلا مجوز یهو الان فکر کن که مثلا امسال سال تولید و نمیدونم چی دانش بنیان و ایناست، یکم دیر فقط، یعنی این سال دانش بنیان باید 6 سال پیش میمونه. اصلا دیرم نیست. بگو همین الانم باز خدا رو 100,000 مرتبه شکر همین الانم خوبه. الان میخوای بری از این من فکر میکنم مثلا 20 میلیون نیروی کار مستعد داریم که میخوان برن ارزیابی کنن خودشون رو که دانش محور هستن یا نیستن. خب بعد میری با یک مجرای تنگی مواجه میشی که روزانه میتونه 0.5 نفر رو پذیرش کنه و در ماه میتونه 1 نفر رو ارزیابی کنه. گرفتی یعنی چی؟ یعنی اون مجاری که تو رو قرار دانش بنیان، مجوز دانش بنیان بده، اون مجاری تنگه. تو 5 میلیون لیتر آب رو نمیتونی از یک سوراخ سرم رد کنی. میتونی رد کنی ولی 17,000 سال طول میکشه. عملا ما اون مجاری رو نداریم. حالا هرچی هم شعارشو داریم میدیم. مجاری کی میتونه فلکسیبل و بزرگ بشه و به اندازه های واقعی خودش نزدیک بشه؟ اون موقعی که ما بگیم که آقا اینا دوگم نیستن، اینا تغییر پذیرن، فلکسیبلن، انعطاف پذیرن. وقتی انعطاف پذیر نیست، تو چجوری میخوای صنعت رو رشد بدی؟ چجوری میخوای استارتاپات رو حفظ کنی؟ چجوری میخوای تو وقتی میای استارتاپ پیدا میکنی که مثلا اسم نباید بیارم اینجا، نه چرا ما خیلی اسم میبریم این ور اون ور، نمیدونم چرا توی دنیا نباید این کارو خیلی کرد، ولی نه اینجا به خاطر اینکه میتونه اون کمپانی تو رو از نظر سو کردن اینا سو کنه. آره من اسمشو میذارم اس، اون 2 کلمه دیگه شو خودتون بذارید. این کمپانی وقتی میادش تاکسیرانی میکنه، غذا دیلیوری میکنه، اصلا دیگه کم مونده دیگه بیاد مثلا پمپرز بزرگسالان هم عوض کنه، یعنی مثلا سیستم بهداشتی هم واردش بشه، یعنی هر کاری دلش. چرا؟ این از یک مجاری عبور کرده، از اون مجاری که گفتم عبور کرده، تونسته
بعد دیگه حالا وقتی عبور کرده دیگه ولم کن شده. حالا من و تو و امثال مایی که پشت این قیف گیر کردیم تا برسیم به اون سوزن نازکی که باید ازش عبور بکن، هر کدوم اون عبور کرد میتونه شبیه اون اس بشه، میتونه هر کاری دلش میخواد بکنه. چرا؟ واسه اینکه از اون مجاری عبور کرده. بعد اینا میشن قول، اجازه نمیدن اصلا اون وریا دیگه وارد بازی بشن. یعنی یه کمپانی کوچیکی هم که میخواد وارد بشه توی زمینه چه میدونم توزیع غذا، لش میکنن با کاهش قیمت، با مونوپولی کردن، مونوپولی کردن. آفرین، دنباله میگشت. من یه سوال ازتون دارم. حالا این شرکت اس که همون اسنپه، ما اشکال نداره، ما حداقل بچه‌ای که تو حوزه خودمون اسمشون راحت میبریم. من مطمئنم که اونا هم اصلا به این چیزا فکر نمیکنن و همیشه کلا داریم صحبت میکنیم. من هم اینطوری فکر میکردم ولی اگه جای اون شرکت باشی، یعنی اگر مثلا همون اسنپ باشی، هدفی دیگری جز مونوپولی نداری و دو تا اتفاق هم میفته. یعنی یکی این که از بیرون اونایی که، من نمیگم اون غلط داره میکنه، شرایط کشور، شرایط اینه، اون داره درست رفتار میکنه. منم بودم همین کارو میکردم، اگه دیوانم نکنم وقتی امکانات در اختیار من قرار. ببین امکانات مساوی نیست. نگاه کن، ما از سال 99 گفتم بهت که از سال 70 ما در واقع شتاب دهنده بودیم بدون اینکه این اسم اصلا وجود داشته باشه. سال به توصیه دوستان در معاونت علمی فناوری ریاست جمهوری به ما گفتن که آقا بیا، خب تو مجوز بگیر از ما، تو که رسما شتاب دهنده هستی، اسما شتاب دهنده هستی، بیا رسمی هم بشو دیگه. ما رفتیم درخواستمون رو دادیم، خیلی هم مساعدت کردن، دمشون هم گرم. این جواز رو به من دادن. من اولین شتاب دهنده طراحی صنعتی و بیخودترین شتاب دهنده طراحی صنعتی در معاونت هستم. درست اولین هستم ولی بیخودترینم، بهترین نیستم. چرا؟ چون قواعد اونا بر مبنای اپلیکیشن محور است. یعنی مثلا به ما میگن که آقا تو برای جذب استارتاپات 3 ماه یه فراخوان بذار، 3 ماه تا 6 ماه اینا رو ارزیابی میکنی، بعد به ما اعلام میکنی که ما به اینا وام بدیم، سیدمانی، سرمایه بذری. بعد میگیم خیلی خب باشه، آخه من چجوری میتونم مثلا سهیل که اومده میگه که مثلا کاهنده آلاینده های اتومبیل، این یکی از مثلا کانسپت هایی که داره، من اینو چجوری میتونم بیام طی 3 ماه 6 ماه اینو ارزیابی کنم، باید تست بگیرم، باید بسازم، پروتوتایپ باید داشته باشم، باید تست میدانی کنم، آزمایش کنم. 1.5 سال 2 سال طول میکشه. بعد این پروسه مهندس شیمی میخواد، مکانیک میخواد، کوفت میخواد، زهرمار میخواد، آزمایشگاه میخواد، کلی هزینه‌های جانبی داره غیر از هزینه‌های تولید اولی، همون پروتوتایپ ما میدونیم در صنعت ما میگیم بین 3 تا 10 برابر هزینه در واقع ماکاپه. اون چیزیه که اون کانسپت اولیه که فکر میکنی، اون تا 10 برابرم هزینهش میره بالا، چون هی خطا داری، باید برگردی از اول و زمانش هم که به این راحتی ها 3 ماه و 6 ماه نیستش. خیلی خب آقای معاونت، دم شما گرم، این 6 ماه رو شما میتونید بکنید 2 سال، 1.5 سال تا 2 سال. اینا گانچارت و سی پی ام منه. طبق این گانچارت من مثلا 2 ساله یا 18 ماهه میتونم به این جواب برسم که آیا این استارتاپ رو جذب کنیم یا نه، که بعد تو بهش وام بدی. با ناز و کرشمه و تو حالا نداشتیم و قوانین اجازه نمیده ولی حالا چون تویی و چون فلانی و اولین استارتاپ طراحی صنعتی هستی و اولین شتاب دهنده طراحی صنعتی، خیلی خوب باشه، حالا تو رو یه جورایی با این بازرسامون که میان تو رو چکاپ میکنن بهشون میگیم که چیز بزنن، در حال انجام کار بزنن تا 1.5 سال بشه. خیلی خوب باشه، دم شما گرم، اینقدر کوتاه اومدید.
حالا این 40 میلیونی که شما میخواید به ما بدید این هیچ کجای ما رو نمیپوشونه. نه، وام بیش از 40 میلیون ما نمیدیم. خب من چیکار کنم؟ این به چه درد من میخوره؟ الان این مجوزی که من به عنوان شتاب دهنده دارم به چه درد من میخوره؟ اجازه ندارن به من 40 میلیون بیشتر بدم. 40 میلیون اصلا شوخیه. من 4 میلیارد درخواست میکنم طبق این اسنادی که بهت میگم. 18 ماه طول میکشه من واسه اینکه این رو به اون برسونم، دیولوپش کنم، شتابش بدم. من 4 میلیارد لازم دارم. بعد تو به من سیدمانی 40 میلیون میدی؟ اصلا غیر ممکنه. پس من یک اولین شتاب دهنده به درد نخور هستم که در رفتم این چیزو گرفتم. اجازه ثبت اسمشو بهتون دادن؟ بله، فقط من یک کاغذ دارم. هیچ گونه حالا چرا؟ به خاطر اینکه اولین بار کسی که اومده توی معاونت شتاب دهنده ها رو شکل داده اپلیکیشن محور بوده. آره، اپلیکیشن محور با 40 میلیون خوبه. 3 ماه اول و 40 میلیون بهت میده. تو یه کارمند میگیری، بعد بهت یه کوورکینگ میده، یه میز، یه فضای اشتراکی، میز بهت میده. یه کارمندم میگیری، 3 ماه اول یه تست میکنی، اونم بازرسش میاد میبینه آره یه مقداری از برنامه رو نوشتی. کارمندم هر روز میاد میره میگه خیلی خوب این 40 میلیون آقا بدیم بهش. 3 ماه دوم دوباره 40 میلیون دیگه. 3 ماه سوم هم میشه یه 40 میلیون دیگه. ماکسیموم 120 میلیون اینا میدن، در 3 قسط میدن. برای یک استارتاپ عملیاتی این کار که اگر اسپیناف شد کلن اینو در واقع تأدیه دیون نمی کنن، یعنی بلا عوض میشه. این 120 میلیونی که بهت دادن رو 3 تا 40 میلیون رو که بهت دادن رو دیگه ازت پس نمیگیرن. دمشون گرم، این خیلی خوبه، ولی به درد من نمیخوره. کاملا میفهم چی میگی. من حالا یه نکته جالبی که این بار که برگشتم ایران، قبلا هر موقع میومد ایران همه چی خارجی بود، یعنی آیفون تصویری خارجی بود، بله. ماشین لباسشویی خارجی بود. این باری که من برگشتم ایران به خاطر حالا شرایط سخت شدن جامعه و همه چیزای جنسای خارجی گرون شدن و حتی ممنوع کردن ورود بعضی از کالاها هم ممنوع شده، اجناس ایرانی مثل آیفون ایرانی، نمیدونم چیزایی که قبلا خارجی بود، یعنی حتی من اینجا که اینا اگه ایرانیش هم هست الان زیاد دارم میبینم. اینا به نظرتون چجوری دارن به وجود میان؟ اینا به واسطه حالا شرکت، به واسطه رانت، به واسطه اینکه نه واقعا میتونن؟ نه میتونن، اینطوری نیست. ما خیلی جالب، صنعت موقعی که تحریم هست خوشحاله. میدونی چرا؟ وقتی دلار قیمتش 1000 تومان باشه رقیبا رو میکشه دیگه، یعنی رقیبا اجازه ندارن بازی کنن. بله، من حتی میتونم صادرات کنم. شما الان وقتی که دلار 1000 تومان بود میومدید ایران، چلو کبابو میخوردید، مثلا مثال میذارم الان یادم نیست، 15 تومان واقعا. آره مثلا 20 تومان 30 تومان میخوردید، 50 تومان میخوردید، 500 تومان میخوردید. هر عددی که میخوردید الان شده 20 دلار، شده 25 تومان. یعنی یه توریست اروپایی بیاد توی ایران به این قضیه نگاه کنه میگه اصلا اینا مفته، چرا همه چی اینجا؟ حالا کافیه اون توریسته بازرگان باشه، بیاد خب پسته رو برداره ببره، بیاد نمیدونم آب معدنی برداره، با اینکه گرونم شده هنوز ارزونه ها، خیلی فوق العاده ارزونه، با اینکه گرونم شده. ببین آره گرونی نسبت، بله گرونی نسبت به دلار نیست، هنوز نسبت به دلار نیست. اینه که ما میایم خیلی خیلی راحت میایم برمیگردیم میگیم که اون موقع با 15,000 تومان میتونستی 40 کباب بخورید، دلار میشد 15 دلار. الان شده 40 کباب مثلا 100,000 تومان شده 4 دلار. میدونی منظورم چیه؟ هرچی تورم نه، هرچی تحریم ها دایرش تنگتر میشه، خب
بخش تولیدی و صنعتی و کشاورزی در ایران، اونچه که در ایران کار تولید رو انجام میده بیشتر امکان فروش پیدا میکنه. تا زمانی که تو دست بیل هم رفتن از چیز آوردن، اون دوره آقای احمدی نژاد بود که دست بیل رفتن از چین آوردن. چرا؟ چون صادرات نفتمون فوق‌العاده بالا بود و نمیدونم نرخ تورممون رو کنترل کرده بود و اینا. بازرگانای اونور به جای اینکه وردارن صادر کنن داشتن وارد میکردن که بتونن در واقع نفت رو صادر کنن. این تو دنیای منابع انسانی هم بوده، یعنی یه بازه که حتی الان که حتی شاید بیشتر تو یه بازه زمانی توی شما میتونی یه نرم افزار خارجی درست بکنی، یعنی نرم افزاری که به بقیه دنیا سرویس میده. به قول خودتون بحث دیستریبیوشنش هم راحت‌تر بود چون به صورت دیجیتالیه، ولی از نیروی ارزان داخلی استفاده می‌کردی و داشتی به دلار پول در می‌آوردی. حالا الان که یه مقداری حالا برعکس شده، الان باید دیگه برای اونا کار بکنی یا دلاری درآمد داشته باشی. الان همه دارن سعی میکنن دلاری درآمد داشته باشن. یه نکته ای رو الان یه چیزی رو گفتی که من خیلی دلم میخواستش که یه موقعی ازم سوال کنی، ولی الان چون یه اشاره زدی خودم واردش میشم. در واقع بحث منابع انسانی یکی از معضلاتیه که الان ایران دوچارش شده. ما یا باید دلاری درآمد داشته باشیم در بحث خدمات ها، نه در بحث تولید. من تولید رو بذارم کنار، ما میریم سراغ خدمات. تو وقتی داری طراحی مثلا یک محصول رو انجام میدی، منفک از تولیدش باید این طراحی رو بفروشی. قیمت فروختن این طراحی در ایران اگر به دلار بخوایم تبدیلش کنیم میشه یک تازه کار که کمپانی هم نداره که کارمندم هست توی کمپانی طراحی در اروپا. ببینید من یه شرکتی هم که کلی طراح دارم و کلی هزینه دارم و اینا، قیمتی که من در ایران واسه طراحی دارم میگیرم، دریافت میکنم رو اگر بخوام از یک شرکت اروپایی دریافت بکنم، خب معادل حقوق کارمندشه. یک کارمند جونیورا، نه کارمند توپلاشون، نه. پس چی؟ من چیکار باید بکنم؟ طبیعیه من چرا با اینجا کار کنم؟ من خدماتمو میدم به اون ور، قیمت‌های خیلی مناسبتری گیرم میاد وقتی کار دلاری انجام میدم. میوه رو چرا من بدم گوجه فرنگی و مرغ اینجا تولید میکنم چرا بدم به ایران؟ خب حتی شده الان دیدید دیگه، این اخبار هست که قاچاق میشه به عراق و قاچاق میشه به کشورهای درآمدش خیلی بالاتره، خیلی بالاتره، قطر و امثال هم درآمد خیلی بیشتره. گازوئیلمون همینجور، نمیدونم سوختمون همینجور. خب این داره این چه اتفاقی داره میفته؟ این همون اختلافیه که بین دلار و ریال به وجود اومده. تولید کننده در ایران داره به شدت تولید میکنه مواد رو، آنچه که ایرانیه. مثلا ما پتروشیمی داریم، پی وی سی داره تولید میکنه. با پی وی سی تو میتونی چه میدونم دمپایی و اینا تولید کنی. خب دمپایی در ایران ارزون در میاد. چین هم حتی باهاتون نمیتونه رقابت کنه، حتی چین نمیتونه رقابت کنه. پس بنابراین قاچاق دمپایی اینا واقعیت ها، اینا فکر نکن دارم من از رو هوا حرف میزنم. نه من خودم در جریانم، همه اینا رو دیدیم و خوندیم. به آذربایجان و به ترکیه و امثال هم دارن قاچاق دمپایی میکنن. مواد اولیه کشور ما داره مجانی در واقع عملا میره بیرون. این از یه طرفی خوبه، از سمتی که در واقع صنعت ما رو داره پویان میکنه. از طرف دیگه بده، بخاطر اینکه مواد اولیه ما به جای اینکه تبدیل بشه به محصولات فناورانه، محصولات گران قیمت، محصولات ارزشمند، تبدیل میشه به محصولات مصرفی حالا
غیر محیط زیستیه و دنیا رو داریم ما به گند و کثافت این می‌کشیم. مشکلی بوده که من با یکی از دوستان داشتم صحبت میکردم و میگفتش که کشور ما ایران کلاً اصلا فرهنگ آنترپرنورشیپ یا کارآفرینی رو نداره. تعداد افراد کارآفرین مثل بستنی میهن و نمیدونم کفش ملینا خیلی محدوده و چون این فرهنگ رو نداری دیدیم مثلا همچنین یه مثالی هست، مثلا میگن معمولا یه تاجر میگن اگه یه هندونه دستشه هندونه رو میره گرونتر میفروشه، مثلا یه هندونه خرید $1 میره $1.5 میفروشه. یه کارآفرین یا آنترپرنور آب هندونه درست میکنه، یه چتر میذاره توش میفروشه $20. و ما کاری بوده که با نفتمون نکردیم، نفت و خام صادر کردیم. بله، ارزش افزوده ندادیم بهش. و آیا این جزء فرهنگ ایرانه؟ یعنی آیا ما واقعا فرهنگ کار آنترپرنوری نداریم؟ نه اصلا اینطور نیست. بحث ما سر فرهنگ سازی نیست. این فرهنگ وجود داشته. چطور ما قبل از انقلاب اینو داشتیم؟ چه اتفاقی افتاد که بعد از انقلاب اینو از دست دادیم؟ چه چیزی باعث شد؟ ببینید وقتی تو رو محدود میکنن، میبندن، دست و پاتو میبندن، تو دیگه اون چتر رو از کجا میخوای بیاری؟ آب هندونه میخوای بگیری باید یک ماشینی داشته باشی که به برق وصل باشه، بعد یک محیط سرامیک تمیزی باید داشته باشی، در واقع یک محیط بهداشتی باید داشته باشی، کارگرات باید برن نمیدونم آزمایش بهداشت بدن واسه اینکه بتونی اونو داشته باشی. این بستر رو باید یک دولت باید واسه تو به وجود بیاره که تو واسه گرفتن آب هندونه مجوز فلان و نمیدونم بیسار و بهمان و اینا رو نرید توی همون کانال، گفتم اون مجرای بسیار تنگ که اصلا عبور کردن ازش عملا غیر ممکنه. پس بنابراین واسه اینکه بخوای به دست بیاری مجبوری خودتو به خاک و خون بکشی، اون هندونه هم خراب بشه، بار هندونه‌ای که خریدی هم خراب بشه که بخوای تبدیل به آب هندونه‌اش بکنی، مجبوری همون هندونه رو بفروشی. تو رو وادارت میکنن که به هندونه فروشی. چرا؟ چون اون مجاری وجود شده نداره. دیگه. الان میگن کشور ما کشور دلالاست دیگه. بله دیگه، کشور دلال هاست. حالا این بد نیستا، این نه هیچی به نظر من به نوبه خودش بد یا خوب نیست. فقط به شرط اینکه تو بیای از این دلالی هم درست استفاده کنی. دلالیت نه اینکه از درهای بسته بیاد تو و از درهای بسته بره بیرون. یعنی ما باز کانالیزه نکردیم اینو. چرا؟ به خاطر اینکه محرومیم، تحریمیم. ما حتی دلالای غیرقانونی هستیم. میدونی، یعنی ما نفت رو داریم میفروشیم به زیر قیمت. نمیدونم چقدر فرصت داریم؟ نه راحت باشین، هر چقدر شما دوست دارین. ملت سرشون، ملت دوستش باشن ادامه میدن، در تیکه‌های مختلف گوش میکنن. خب ببین، من از یه بابتی این که یه قصه رو میخوام واسه تعریف بکنم. قصه جالبیه. فکر کن شما توی روستایی، توی منطقه‌ای، توی جزیره‌ای داری زندگی میکنی، در یک محوطه محدودی داری زندگی میکنی، مثلا یکی از روستاهای استان مازندران. خب بعد یه گردن کلفتی هستش که این میگه که آقا هر کی هر کاری میخواد بکنه، برنجشو بفروشه، نمیدونم پرتقالشو بفروشه، بره مدرسه، مسافرکشی کنه. یه گردن کلفتی وجود داره اونجا، نسخ همه رو کشیده و باید بهش باج بدی. بعد تو به عنوان یه آدم با خانوادت توی خونه‌ای زندگی میکنی، با عموت هم یا برادرت هم مثلا یه پلاک اونورتر داره زندگی میکنه. شما 3-4 تا برادرید و پسر عمویید و اینا، میگید آقا بیای ما بر علیه این آدم کار خودمون رو بکنیم، ما باج ندیم به این آدم، بریم پرتقالمون رو خودمون بفروشیم بدون که به این پولی بدیم، شالیمون رو برنجمون رو بفروشیم بدون که به این پولی بدیم، مسافرکشیمون رو بکنیم بدون که به این پولی. 4-5 تا از این خونه‌های همسایه تو با تو هم هدف
میای بر علیه این آدم کاری هم انجام نمیدی یا بر علیهش کاری انجام نمیدی، فقط فرامین اونو گوش نمیکنی، دستبوسی اونو انجام نمیدی. اون چی کار میکنه؟ اون اولین کاری که میکنه به تمام کسبه محل برمیگرده، میگه که به این آدم دیگه حق ندارید، چون همه کسبه محل نوچهای اونن، به این آدم دیگه حق ندارید نه ماست بفروشید، نه آب بفروشید، نه هیچ، از بقال گرفته و قصاب و نونوا و همه اینا رو بهشون میگه آقا اگه ببینم به این آدم دارید نون و آب میفروشید مغازتون رو میام تعطیل میکنم. خب اونا هم قطعا نمیفروشن. تو واسه تأمین مایحتاجت باید چیکار کنی؟ باید اسنپ بگیری، بری یه شهر دیگه، مثلا یه بطری آبی که تو از مغازه روبرویت می‌خواستی بخری 1000 تومن، حالا با اسنپ باید بخری 21,000 تومن. اون 1000 تومن پول آب، 20 تومن هم باید پول اسنپ بدی دیگه. میخوای برنج تو بفروشی، یارو وانتیه میومد برنجا رو همه رو جمع میکرد، باسکول میکرد، تمام میشد میرفت پولت هم بهت میداد. الان باید ورداری یه وانت بگیری، برنج تو بریزی توش، ورداری ببری یه جایی، اون حالا تو رو نمیشناسه به چک بده نده، با بدبختی. این میشه که هزینه این سه تا خانواده، حالا ضمن این که میان شیشت هم میشکنن، ضمن این که میان ماشینت که جلو دره پنچر هم میکنن، ضمن این که برقت هم قطع میکنن، کرمایی که میریزن، این کارا رو هم میکنن دیگه، این گردن کلفتا این کارا رو هم میکنن. خب هزینه تو میره بالا، هزینه این سه تا خانواده برادرها که میخوان مقاومت کنن در برابر اون گردن کلفته میره بالا، درآمدشون هم میاد پایین، سطح رفاهشون هم میاد پایین، ولی تشخص و چه میدونم اون استقلال و ایناشون رو دارن، حفظ کردن. تا کی؟ تا وقتی که بچه ها نسل اول با بچه ها حرف گوش میکنن ها. من با تو به بچه هامون، من و تو برادریم، به بچه هامون گفتیم که میری از سر کوچه تاکسی میگیری میری آب میخری برمیداری میاری. حالا اگر تو بابک زنجانی باشی، بچه ناتورت باشی، میری آب رو میخری ولی میگی آبو به جای اینکه 1000 تومان به من بدن، بابا به من 5000 تومان دادن، اون 4000 تومان میزه جیبت. به جای تاکسی اسنپ به جای اینکه 20 تومن شد 40,000 تومن، اونجا 20 تومن دیگه هم میذاری جیبت. یعنی تو هم در واقع این وسط از اون شرایط گلالود ماهی میگیری. نسل دومی که من مقاومم، نسل پایینی من، دختر منه پسر منه که مدرسه میره بهش سنگ میندازن، توف میکنن، کله سیاه بهش میگن تو اروپا، تو امریکا نمیدونم بولیش میگن. آره اینو اذیتش میکنن دیگه. اینم میگه ای بابا عجب پدر مادر بیشرفی دارم، منو یه کاری کرده همه به هم فوش میدن. بابا یعنی چی؟ تو هم مثل مگه همسایه‌مون ببین چقدر خوب داره ترکیه، ببین آذربایجان چه خبره، ببین ما وقتی رفتیم خونه عید دیدن خونه فلانی چه تلویزیون رنگی داشت، چرا ما برق نداریم، چرا ما. اینا نقای داخل خونه همین دوتا سه تا خانواده‌ای که میخوان مستقل باشن. کم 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 این نقا به مادرم میرسه، جبهه اصلاحات به وجود میاد، نمیدونم جبهه فلان به وجود میاد، این داخل خودشون هم زد و خورد به و وجود. داخل یک سازمان کاری، حتی در داخل یک استارتاپ کوچیک هم مثل ما که در حد یک تیم 100 نفره بودیم، این اتفاقات داشت میافتاد. به صورت عمومیه این، به صورت این اصلا ما عمومیه. راجع به کشور حرف نمیزنیم الان. ببین منم الان راجع به یک روستا دارم صحبت میکنم، راجع به کشور حرف نمیزنم. بعد تعمیمش بدیم میبینیم گستردگی این عرایض بنده مثل یک شابلونه، هر جایی بذاریم میخوره. خب تو کشورم همینه. حالا من تعمیمش میدم. ببینید این داستان گردن کلفته امریکا نیست، گردن کلفته انگلیس و اسرائیل و امثال هم، و روسیه هم گردن کلفته، چین هم گردن کلفته. خب چرا با اینا رفیقیم؟
بحث گردن کلفت سیستم در واقع مدیریت جهانیه که اینجوریه. ما نمیتونیم با سیستم مدیریت جهانی در تقابل باشیم، نمیتونیم در تضاد باشیم. میگن کشور ما یه کشوریه که از کاپیتالیسم اینا بعدش میاد ولی همون کارو داره میکنه. ما آره مثل اتحاد جماهیر شوروی که من معتقد بودم اون اواخرش شده بود تنها استارت آپ، اسمش خیلی مسخره است، کاپیتالیستی، کمونیستی کاپیتالیستی که الگوش رو چین گرفت. یعنی اون وقتی فرو پاشید الگوش رو چین گرفت. چین هنوز کمونیستیه ولی کاپیتالیستی نیست. آخه این ایده توی کتابای بیزنسی هم بحث میشه، میگن اگه دموکراسی خوبه پس چرا یه شرکت یه دونه سی او داره؟ حالا درسته که شما بورد آف دایرکتورز دارین و هیئت مدیره دارین و اینا، ولی تصمیم گیرنده یک نفر. باید فرمون مثل میمونه که شما سوار اتومبیل بشید، یه فرمون زیر دست راننده باشه، یه فرمون زیر دست کمک راننده باشه. نمیشه مسیری رو نمیشه بود. ببین اینا داستانای حالا عجیب غریبیه که اگه بخوایم خیلی طولانی به اینا برسیم. حالا من یه سوال از شما دارم. ما یکی از حرفامون همون اولش که این قضیه شروع شد که این بحث این الان مشکل جوانها، من خودم جز جوانان حساب میکنم که هستم، همینه. که مگه نمیگیم که ما به بازی نگاه میکنیم، بازی رو مشاهده میکنیم، بله، و هر اتفاقی که افتاد نسبت به اون تغییر فرم میدیم. الان این مشاهده ما از کشور خودمون بوده، درست، و سال‌هاست داریم اینو می‌بینیم و یه دوره‌ای هممون اینطوری بود که ما ایرانمون رو می‌سازیم، میایم برمیگردیم این کارو می‌کنیم. من فکر کنم شاید چند تا مصاحبه شما داشتم نگاه می‌کردم، شما هم جزو کسایی بودین که خیلی ایرانو دوست دارین و دوست داشتین که تو ایران بمونین و که دوست داشتین ایرانو بسازین. و این از زمان امضای برجام تا زمان پاره شدن برجام یه بازه زمانی کلی از بچه‌ها از دوستای خودم برگشتیم ایران، کلی استارتاپ زدن، 5-6 سال موندن و دوباره همه برگشتن. و بعد الان همچنان این بحث هم هست، حالا ماندن یا نماندن. ولی ما داریم پس ابزار، یعنی ما مثلا بحث منطقی میکنم، بحث ملی گرایی نمیخوام بکنم. الان همچین شرایطی هست. من اصلا این کاری هم به کشور خودمون هم ندارم. الان دنیا طوری طراحی شده که موسیقی دوست داری میری اتریش، فشن دوست داری میری نیویورک، نمیدونم دوست داری وارد ورزش بشی و فوتبال بازی کنی میری تو اسپانیا و اروپا. یعنی یه حالتی شده که همه یه جا جمع میشن دیگه. تمام فیلم دوست داری میری هالیوود، میری کالیفرنیا. و استارتاپ و کار کردن و صنعت و این داستانا هم حالا سیلیکون ولی مثلا قسمتی بوده که دنیای الکترونیکاش رفتن، یه سری دیگه رفتن سیاتل مثلا، یه سری دیگه رفتن چین برای تولید مثلا. این دنیای ماست و وقتی یه همچین مشاهده‌ای از همچین شرایط وجود داره، شماره یک، شما چرا موندین؟ دو، به نظرتون الان چیکار باید کرد؟ یعنی ما باز فاز اینو بگیریم که نه من میمانم و کشورم رو درست میکنم وقتی شرایطش اجازه نمیده، یا ببین گفتم بتراشیم خودمون رو واسه اینکه ایرادهامون رو برطرف بکنیم. این نوع نگاه به منطقه من اصلا نداشتم هیچ وقت. یعنی من همه مصاحبه هایم که اگر شنیدی از من، این نیستش که من یک پان ایرانیست یا یک ناسیونالیست باشم، نه اینطور نیست. این منطقه‌ای که ما هستیم داخلش خیلی خصوصیات عجیب غریبی داره. یکیش به لحاظ ژئوپلیتیک من میگم ایران ناف کره زمینه. یعنی ربع مسکون که اصطلاحاً غیر از قاره آمریکا کل کره زمین رو به شرق و غرب تقسیم میکردن. ایران درست در منطقه‌ایه که از شمال به دریای خزر، از جنوب به آبهای آزاد وصله و اگر که شما زمینی بخواید رفت آمد بین شرق و غرب رو داشته باشید، مسیری غیر از جاده ابریشم نخواهید داشت. پس توجه داشته باشید که حتما
حتما باید بیان از ایران رد بشن به لحاظ زمینی. زمستونا که بالای خزر غیر قابل رفت آمده، از جنوبم که بخوای بری مجبوری بدی کل اقیانوس ها رو دور بزنی تا برسی به اروپا. پس این بهترین ژئوپلیتیک رو داره، من میگم ناف کره زمین. از طرف دیگه مواد اولیه و معادن ما در یک شرایط بسیار مطلوبی هستیم، از اورانیوم بگیر تا مس و آهن و آلومینیوم و هر چی که الان دست بذاری روش، کاولن هر چی دست میذاری روش در ایران داریم. طلا و همه چی توی ایران معادن، بهترین معادن سنگ رو داریم، همه چی هست اینجا. این چند تا شد؟ 2 انرژی واسه یک کشور، واسه پیشرفت یک کشور چه چیزی نیازه غیر از شرایط ژئوپلیتیک؟ مثلا کره شمالی چرا نمیتونه هیچ وقت هیچ چی بشه؟ واسه اینکه اصلا ژئوپلیتیکش بدبخته، به هیچ جا را نداره، از پایین هم که بستنش اصلا هیچ، بیچاره است. پس ما ژئوپلیتیک رو داریم به بهترین وجه ممکن، یعنی جغرافیای سیاسیمون به نظرم ناف کره زمینه. مواد اولیه بی‌نظیری داریم، انرژی که اصلا رو انرژی هستیم، یعنی چه خورشید، چه نفت، چه گاز، اینا رو بدبخت چین باید بیاد از ما التماس کنه بخره، هند باید بیاد التماس کنه بخره، اروپا با چه بدبختی داره با بحث انرژی از زمانی که جنگ اوکراین به وجود اومده، نمیتونه پوتین بگه بالا چشت ابروه، به خاطر اینکه وابسته است به انرژی اونجا. انرژی هم که داریم. دانش فنی و نیروی کار، این مورد 4. داشتیم. آی قربونت بشم، الان رسیدی به اون. یعنی من میخواستم برسیم به این که دانش فنی و نیروی کار رو ما داشتیم. وقتی ابر مهاجرت ها به وجود میاد، مهاجرت هایی به این سطح گسترده به وجود میاد، منم مستعسل میشم. از من پرسیدی که چرا ایرانی دیگه، منم مستعسل میشم، منم میگم آخه من دیگه نه نیروی کاری دارم، همه اون کسایی که روشون حساب باز میکردم الان یا اروپان یا امریکان یا استرالیان یا دیگه خیلی چیز باشن رفتن دبی و ترکیه و اینا. قالب ساز دیگه ندارن، قالب سازایی که جدیدن اصلا کولیس رو بلد نیست بخونه. وای من چیکار کنم؟ منم مستعسل میشم. بعد یه دوره شکوفایی پیدا میشه، مثلا دوره خاتمی که یهو مهاجرت رو معکوس میکنه، یا همین دوره بعد از برجام روحانی که مهاجرت رو معکوس کرد، اومد و داستانهای خاص خودش رو داشت. اون موقع من گفتم باریکلا چه خوب وایستاده بودم، تا حالا چه قشنگ وایستاده بودم. برگشتن ایول این مهندسم اومد، اونم که اصلا هم دانشکده این بود الان رفته 5 تا درجه تحصیلی بالاتر هم گرفته، اینم اومد و با هم دیگه شروع کردیم کار کردن. ببین شرایط به من دستور میده که چی کار کنم چی کار نکنم. این در رابطه با خود من، یعنی اصلا من الان نمیدونم، واقعا نمیدونم مطمئنم تا 1402 ایران هستم، مطمئنم اینو. ولی اگر تحولاتی بعد از مجلس 1402 در ایران قرار بشه اتفاق نیفته، دیگه باید فکر کنم که آقا دیگه منم دیگه بس دیگه. آخه این مهاجرت معکوسه هم چند بار میتونی بکنی دیگه؟ یه بار بیای دوباره برگردی دیگه، دوباره که نمیدونیم، ما میریم ریشه میدونیم اون وقت. آره دیگه نمیشه، عملیاتی نیست. ولی خب به هر حال اگر شرایط طوری بشه که من میگم از این بلا تکلیفی در بیایم بیرون و استیبل بشه، خود این همه چیز حالت قابل پیش بینی باشه. آره قابل پیش بینی باشه، مطمئناً حالا نمیگم مهاجرت معکوس رو بخوایم
به شکل خیلی وحشتناکی بهش ابر مهاجرت و معکوس نیست، ولی همان هم که باشه این باز بارقه امیدی رو به وجود میاره که ما از این امکانات بتونیم استفاده کنیم، از این امکاناتی که گفتم در دنیا بی‌نظیره. یعنی من اینجا رو مثل یه دکون بقالی دونبش پاخور خیلی خوبیه، حالا درسته 2 روز نمیتونم مشتری داشته باشم ولی 4 2 روز روز آخه تمام شد زندگیمون. یعنی خب ببین، نه من شخصا دارم راجع به خودم صحبت میکنم. من به هر حال تونستم در این شرایطی که ببین بیقانونی هم خب یه جورایی قانونه، یعنی یک نظم داره. میگن اصلا تو فرهنگ کشور چون میگن اگه شرکت کالچر هم نداره یه کالچر بی کالچریه. بله بله، قانون بی قانونیه. بیقانونیه. من راجع به خودم میگم، اصلا راجع به هیچ کسی توهین نشه. اگه من برم توی کشوری مثلا مثل چه میدونم فنلاند گفتی، برم فنلاند بخوام رانندگی کنم میزنم یکی رو میکشم، به خودم میمیرم، چون قاعده و قانون اونجا رو من رعایت نمیکنم. ولی یه فنلاندی بیاد اینجا رانندگی کنه همین اتفاق واسش میفته. حالا در رابطه با رانندگی دارم میگم. حالا یه خود بهتر شده اوضاع، مثلا بین خط میرن کمربند میبندن اینا، ولی همچنان لایی میکشن، همچنان سرعت ها رو رعایت نمیکنن، همچنان دوربین رو رد کردن دوباره گازشو میگیرن. این اتفاق باعث میشه که ما در اینجا یک قانونی داشته باشیم که این خودش یعنی بی قانونیه که خودش قانون داره، میفهمی؟ اونور ما باش منطبق نیستیم. اینجا تو خرخره مشروب الکلی بخور، سوار ماشین شو، جلوی پلیس راهنمایی رانندگی هم سکسکه کن، بالا بیا، رد شو، اون اجازه نداره تا وقتی که خودت اغراق رو نکنی اجازه نداره تو رو کاری کنه. اونجا تو لب به آب جو بزنی یا نمیدونم یه بادکنک باید فوت کنی، ورت میدارم میبرنت با یه همراه میرسوننت، فردا وقت دادگاه بهت میدن. پس قواعد و قوانین در اونجا یک شکلیه که ما خیلی سخته باش بخوایم خودمون رو آداپت کنیم و منطبق بشیم باهاش. همونطور برعکس اونا وقتی میان اینجا، خیلی از این شرکت های سرمایه گذار میان توی ایران نگاه میکنن، از گرفتن مجوزها که شروع میشه برمیگردن. مثلا یعنی چی؟ من چرا باید برم دنبال گرفتن مجوز؟ من دارم پول میارم، شما باید بیاید دنبال من. شما اصلا قوانین فرق میکنه دیگه. به هر حال این قوانین و قواعد، حالا به هر جهت، منظورم اینه که اگر من موندم، شخص خود بنده، هم با این بیقانونی ها در واقع ارتباط گرفتم و توانمندم که با این بیقانونی ها قانون بسازم، و همین که میگم این مغازه دونبش حیفه، خیلی حیفه. خیلی حیفه. این مغازه دونبش رو ول کنم برم یه جایی وایستم مثلا یه زیر پله‌ای. آره اونایی که فکر می‌کنن ماها رفتیم فکر می‌کنن به ما خیلی خوش میگذره که رفتیم، یعنی این مایندست همیشه بوده. حالا من یه چیزی که میخوام حتما باهاتون راجبش صحبت کرده باشم راجب به پروسه طراحی محصوله و اینکه یه ایده رو شما توی تیمتون چطوری اجرا میکنین. چون همونطور که گفتم استارتاپ یه حالتی شده که چون میتونی سریعتر اجراش بکنی و دیجیتالیه و به قول معروف انقلابی وارد بازی میشی، سریع میتونی یه کاری بکنی، اون پروسه رو نداره. الان من خودم توی لولی هستم که یک مقداری بیشتر دنبال اینم که یه خط و منش و یه روشی برای اینکه به ایده فکر کردن آدم داشته باشه و یه پروسه خیلی درستی داشته باشه و بتونی خلاصه به یه ماشین تبدیل کنی به ایده فکر کردن، یعنی سیستم دیزاین تینکینگ حتی بهش میگن، که شما بتونید راحت به ایده فکر، یعنی همیشه اینطوری نباشه آقا من اگر زیر همون به یه ایده رسیدم و اگر اینو فهمیدم و اینو دیگه بتونی به سیستم تبدیل کنی که بتونی خیلی به ایده فکر بکنی، به مرحله اجرا برسونیش و وارد مارکتش بکنی.
آیا شما الان به روندی رسیدین که مثلا فکر کنم تو طراحی صنعتی اینطوری، یعنی شما میتونین یه محصولی رو طراحی کنین و بهش فکر بکنین و بعد با چند نفر اینو داشته باشین، این پروسه‌تون چه شکلیه؟ بذار من یه شوخی اول باد بکنم. نزدیکم لطفا به میکروفون. یه شوخی میخوام بکنم. ما ساعت فکر کنم 11:30 شروع کردیم. درست. الان 1 ساعت و 20 دقیقه صحبت کردیم. الان کسایی که تو ماشینن احتمالاً رسیدن به قم یا تو مسیر شمالن یا دارن برمیگردن، یه بار نصفش رفت گوش دادن، یه بار نصفش برگشت گوش دادن. به هر حال خسته نباشید از این وراجیایی که من کردم. و تو بهت بگم یک سیکل پروسه طراحی، ولی پروسه استارتاپ یک لاینه. ما توی طراحی سوالتو در واقع خود تخصصیش کردم با اجازت. ما توی طراحی درک مسئله در واقع اون استارت طراحی. برای درک مسئله ما مجبوریم که اطلاعات جمع آوری کنیم. جمع آوری داده ها میشه اولین باکس ما. تو استیج استارتاپ ما بهش میگیم اکسپلوریشن. ما میریم بگردیم که فعلا شروع کنیم اسکوپمون رو جمع کنیم. خب این درک مسئله است. شما به شما پیشنهاد داده میشه که مثلا یک مشکلی رو حل کنیم. یه مشکلی رو حل کن. آره. اطفای حریق جنگل های مثلا کوههای زاگرس مسئله است دیگه، باید حلش کن. اول باید بری کوههای زاگرس و نقشه هاشو، نمیدونم نوع گیاهیشو، نمیدونم فصول و همه اینا رو باید جمع و جور کنی، مصاحبه‌های میدانی کنی، آقا چه چیزایی باعث میشه، محیطبانا، خود مردم و این باکس رو وقتی پر کردی تحلیل های روی این باکس انجام میشه که خروجی اینا میشه چارچوب های طراحی. یعنی در واقع بعد از تحلیل ها خروجی ازش در میاد که ما بهش میگیم چارچوب های طراحی. ما رو در این فضا باید حل مسئله رو انجام بدیم. خیلی مثلا نمیتونیم بگیم که رقص سرخپوستی بکنیم بارون بیاد. باید در واقع در اون قواعد باشه. این چارچوبا که در اومد، تیم طراحی شروع میکنه روی این مسئله کار کردن و ایده پردازی. ایده های مختلفی میاد بیرون تا اینکه اینا ارزیابی میشن، میرسه به بهترین ایده ها. شاید بهترین ایده ها با هم دیگه ترکیب و تلفیق بشن و خروجیشون یک دیزاینی که شاید اصطلاحاً توی دیزاین دوم ما بهش بگیم ری دیزاین شده، یعنی دیگه ممکن ترکیبم شده باشه اصلا دیگه. بعد از روش پروتوتایپ ساخته میشه و میره به تست. مدل های عملکردی ازش ساخته میشه با عملکردهای مختلف. بعد میره به تست، میدیم دست کاربر، امتحان میکنه و در نهایت اگر که جواب خوبی گرفتیم میبریم روی خط تولید. حالا کاربر، کارشناس توی تستمون فقط اینا نیست، ماشینالات هم تست میشه درش 20 بار. خود ماشینالات رو چی کار میکنین؟ مثلا تو اون زمان به قول خودتون تو اون بعد از جنگ، یعنی یه زمانی هست دارین خود محصول طراحی میکنین، یه زمانی هست باید دارین ماشین طراحی محصول رو طراحی میکنین. کاری که ایلان ماسک داره تو تسلا میکنه. خب ما کارخانه‌ای میسازه که ماشین میسازه. بله، ما مشکلمون همین بود و این جنگه خیلی باعث شدش که در واقع توی این زمینه پیشرفت‌های خوبی داشته باشیم. ما اصلاً در رابطه با مهندسی متالورژی به طور مثال دارم میگم، ما حرفی واسه گفتن نداشتیم، ولی بعد از جنگ خیلی به عددهای قابل توجهی رسیدیم از بچه‌هایی که توی مهندسی متالورژی تونستن کمپانی‌های خیلی خوبی رو، واقعا کمپانی‌های خوبی رو راه اندازی کنن. باز برای نمونه من اینو مثال میزنم، کاری که خود ما انجام دادیم، ما گفتیم که آقا خب این مواد و متریال که نیست، ما باید چه خاکی بریزیم سر برای اینکه بتونیم اینو بسازیم. روی همون باربند دوچرخه بود، فوم پلیورتان
انتگرال، فومایی که قابلیت ارتجاعی دارن. چیکار باید بکنیم؟ مجبور شدیم در واقع از یک روشی ابداع کنیم، چون اون مواد نبود، پیو بود، ایزوسیانات بود، این بود، اون نبود، اونی که لازم داشتیم نبود. مجبور شدیم روشی رو ابداع کنیم که برسیم به این فوم و این فوم درست عمرش کم بود، بعدم فهمیدیم ما اینم بدون. اون موقع خیلی خوشحال شدیم که جواب گرفتیم، ولی فوم پلیوریتا مثلا 10 سال عمر میکرد، این 1 سال عمر میکرد. بعد از 1 سال یووی محیط باعث خشک شدنش میشد. رسیدیم و این خطاها و این داستانها باعث شدش که حالا دستگاه یووی، تست یووی خودمون ساختیم. یعنی این خود این خطا باعث شدش دستگاه تست یووی بسازیم که یووی رو چندین هزار برابر یووی متعارف بکنیم توی یک باکسی که این بتونه مثلا معادل چند روز یا چند سال جواب بده بهمون. یا در بحث ارگونومی راجع به صندلی خودرو، ما اصلا نداشتیم تستای صندلی خودرو. آقای دکتر نائینی ماشینالات رو از اون موقع طراحی و ساختن که بتونه تست تصادف صندلی خودرو بگیره، تست سختی فوم بگیره، تستای مختلف. حالا به هر حال اینا رو مجبور شدیم چرخ از اول اختراع کنیم. این اتفاق برای دنیای استارتاپی ایران هم افتاد. یعنی بله. ماها وارد این کشور شدیم، شروع کردیم راجع به این ایده‌ای که توی اونور بریم یه چیزی شبیه اوبر بزنیم، بریم یه چیزی شبیه بعد اومدیم که وارد چیم دیدیم بابا ما اصلا آمار نداریم، اصلا سیستم پرداخت نداریم، اصلا نمیدونم، آره پاز نداریم. یهو وارد یه بازی دیگه شدیم. یعنی داریم شروع کردیم دوباره زیر ساخت ساختن. یا همه اندروید ندارن هنوز. خیلی اون موقع که در واقع بحث گوشی هوشمند نبودن. گوشی هوشمند نبودن. حالا اندروید نه، منظور هوشمند. پس این قصه ها در واقع حالا توی ما باید حتما بومی سازی بشه و شکل و شمایل خودش رو بگیره. در نهایت توی اون پروسه دایره‌ای که گفتم طراحی رو شامل میشه، بعد از این تست ها، بعد از گرفتن این تست ها میره به تولید. ما تا اینجا رو خودمون میگیم اگر که از کلا 9 مرحله باشه، ما تا مرحله 6 رو انجام دادیم تا تست که جواب مثبت گرفت و QC خورده، قبول شده. بعد از اون میره وارد مرحله تولید میشه که ما بهش میگیم تولید تا تجاری سازی. تولید فقط تولید نیست، چون فروش هم بعدش هست. تو تولید کنی نفروشی که فایده نداره. پس بنابراین اونجا تستای آزمایش‌های خودشو داره. اونجا دیگه فقط تست و آزمایش عملکردها نیست، بلکه تست بازاره. تست بازار قیمت‌ها رو، رقیب‌ها رو، امکانات و توزیع و شبکه توزیع و همه اینا رو میبینه و در نهایت میره واسه دیگه اسپین آف شدن و اون محصول اصطلاحاً سر پای خودش میمونه. ببینید تا مرحله 6 اسمش طراحیه. از اینجا به بعد که دیگه سیرکل نیست، بر دایره‌ای نیستش، خط صاف میشه، میره تا فروش که اون تجاری سازیه. ما به اون میگیم استارتاپ. یعنی تفاوت طراحی و استارتاپ در اینه که ما اگر شرکت طراحی باشیم تا تست رو انجام میدیم، اگر شرکت شتاب دهنده باشیم تا فروش رو انجام میدیم. بسیار عالی. برای شرکت سار کار بعدی که داریم میکنین چیه و چرا سار؟ این سار باحاله، اینو قصه داره. اینو سرعتتون رو کم کنید راننده‌های محترم، قصهش جالبه. خیلی سن کمی داشتم، اما اوایل دانشجوییم بود. رفته بودم یه شرکت توپولی به نام شرکت ماموت
آقای مهندس فردوس عزیز که جزو فاوندرهای بی‌نظیر قبل از انقلاب بودن و واقعا تونستن کمپانی خودشون رو بعد از انقلاب هم گسترش بدن و هم کسب آبرو کنن واسه صنعت ایران. رفتم اون یه کاری رو با ایشون در واقع داشتم این کار رو انجام میدادم. در واقع من مشتری ماموت بودم، رفته بودم واسه این که محصولی رو از ایشون سفارش بدم و بخرم و بیام بیرون. بعد بخش مختلف کارخونه رو میدیدم، گفتم واو وحید یه روز میشه تو هم بشین ماموت. این چه شرکت تمیز و خوب و مرتبیه، همه چیش سر جای خودشه، هر ماشینالات همه چی، هم کارگراش نمیدونم سیستم مدیریتیش. خیلی دوست داشتم اون مجموعه رو. بعد اومدم اون موقع ما یه مجموعه بودیم که داشتیم کار یک پروژه‌ای به نام جشنواره حمل و نقل شهری سالم رو انجام میدادیم. اون موقع من اومدم و دیدم که ما همون، حالا نه به اون گندگی، ولی یه جوون 26-7 ساله‌ای که بودن، دیدم یه چیزی نزدیک 140-150 نفر الان دارن تو مجموعه من کار میکنن، ولی هر کدومشون مثل منه. مهندس فردوس ماموتی بود که همه زیر دستش کار میکردن. من یه گنجشکی بودم که با 140-150 تا گنجشک دیگه داشتیم جیک جیک میکردیم. اونجا به نظرم رسید که ما میتونیم از ماموت چجوری بزرگتر بشیم. این پرنده های سار دیدی دور هم جمع میشن، میان یه پرواز خیلی شگرفی رو انجام میدن، از دید ما دارن میرقصن، ولی عملا میدونی چیکار میکنن؟ فکر میکنم کاری که دارن میکنن دارن یه دور حشرات جمع میشن. آفرین. حشرات رو در واقع محاصره میکنن و هر کدوم که یه حشره ورم دارن میرن عقب، ودیه میاد، بعد واسه همین این شکل مواج دیده میشه و بعد دوباره یهو مثلا میرن دو تیکه میشن میرن بازیه که دیگه. ما یه رقصی رو میبینیم و این بزرگترین کلونی خونگرم کره زمین سار ساخته. گفتم آره ما میتونیم از ماموت بزرگتر بشیم، ولی شخصیتمون باید همگرا باشه. یعنی شخصیتمون تک‌بعدی نیست، بلکه باید با اتکا به همدیگه، با رقص با همدیگه بتونیم حشره رو بکنیم. ولیو یا ارزش شرکت روی تیم ورک بودنشه، روی کار گروهی بودنشه، روی کار گروهی بودنشه و ارزشمند کردن ما به واسطه داشتن توه. یعنی بدون ما هیچ ارزشی نداره. من راجع به شرکت ماموت چند نفر دیگه هم راجعش صحبت می‌کردن. چرا این خصوصیاتو داره؟ چرا نمیشه رپلیکیتش کرد؟ اگر می‌بینیم که یه شرکتی به این خوبی داره مثلا کار می‌کنه، به قول خودتون همه چیز سر جاشه، دستگاه‌ها سر جاشه، این پروسه رو چجوری میشه پیاده کرد؟ این شرکت خلاقیه. خب درسته که مهندس ببینید اولا که ایشون تحصیل کرده اگه اشتباه نکنم آلمان بودن، فوق‌العاده آدم منضبط و دقیقی بودن. ضمن اینکه پسراشون هم گذاشتن که تحصیلاتشون در واقع در همین زمین ادامه پیدا کنه. در زمینه طراحی صنعتی؟ نه خیر، نه، در زمینه در واقع مهندسی صنایع. اون چی که خیلی موفق بوده به نظرم شرکت ماموت این بوده که خیلی ایستاده سر جای خودش. یعنی سبر، با پشتکار، نترسیده، گسترش هایی رو داده، تغییراتی رو در خودش به وجود آورده، اون تراش ها رو
به خودش داده که شرکت‌های دیگه که مثلا ملامین تولید میکرد الان دیگه ملامین کسی نمیخره. هنوزم که هنوز داره ملامین تولید میکنه که مثلا بده به زاهدان، بعد خودش کارتون میذاره پشت پرایدش یا پیکان وانتش میداره میبره. صاحب کارخونه است ولی چون حاضر نشده اون خراش ها رو به این داوود بده، به اون سنگ بده، خودش همجوری هم صلب و ترس از تغییر رو. بله، ترس از تغییر باعث شده که اینا نتونن رشد کنن. ولی به نظرم ماموت یه چکش دستش بود، یه مغار دستش بود، هر جایش میدید زیاده تق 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 میکرد. چجوری ولی میشه اینو مثلا من میتونم توی ذهن اون فاوندر یا اون مدیر یا اون کارخانه دار دید، چجوری ولی میشه این طرز تفکر، یعنی شما مثلا حالا خودتون به قول خودتون شرکت خودتون اون کریتیویتی خودتون و اون پروسس ذهنی خودتون رو چطوری به بقیه افراد میتونین نشون بدین؟ چون همیشه من فکر کنم الان بزرگترین چالش شخصی خود من، مخصوصا که تو این دنیایی که الان یه مقداری هم ریموت و دورکاره، اینه که از خودت چجوری رپلیکیت بسازی. حالا نه لزوما از خودت و کپی خودت، ولی چجوری چون الان هر کی یه سازی میزنه، من احساس میکنم یعنی الان توی یک دنیایی هستیم که حالا با توجه به این داستان استارتاپی یه مقداری هم تشویق میشه که آدم‌ها یه مقداری سرکش باشن. این هماهنگی ایجاد کردن یا این کامیونیکیشن سخته. یعنی من الان یکی از بزرگترین فیلیرهای شرکت و این هماهنگیه میبینم. چجوری میشه همه به یه ساز برقصیم؟ اولا اینکه دیدگاه کمونیستی داری تو. اینکه نمیشه که همه به یه ساز برقصن. نه خب وقتی توی شرکت ولی همه هم هدف برای انجام یه کاری هستیم دیگه. نه اتفاقا جالب. آره باریکلا هدف مشترک داریم ولی روش هامون ممکنه با هم دیگه متفاوت باشه. حالا بحث یه شرکت نیست، بحث یک مجموعه است که حالا فراتر از شرکت ما فکر کنیم که مثلا شرکت های تولید کننده در ایران یک الگو و یک اسلوب بهشون بدیم، بگیم آقای چه میدونم مبل، صنعت مبلمان به این ترتیب تو میتونی موفق بشی. این که همه که نمیتونن از همون مسیر برن چون همه اون امکانات رو ندارن. و یا سیستم آموزشی ما، یعنی این در واقع حرف که الان زدی یه نقد به خودت بکنم، ما تو سیستم آموزشی میبینی چه اتفاقی میفته؟ همه رو بهشون ریاضی دینی اومدن یک برآوردی یک برایندی یک از تحصیلات دوره مثلا کجای فلان کشور در آوردن، بعد اینو آوردن کردن گفتن که آقا همه باید با این سیستم برن جلو. همین آقای ایلان ماسک میدونی واسه بچه‌هاش مدرسه زده؟ نه 20 تا شاگرد داره، بعد برای هر کدوم از اینا استعدادیابی میکنه. یکی دلش میخواد بره رو درخت، بحث طبیعت رو دوست داره، یکی دلش میخواد بره ماشین و فلان کنه، نمیاد. به یه حرف خیلی جالبی زده بود، میگفتش البته این سابقه داره ها، این فقط مال ایشون نیستش، حالا ما توی ایران هم داشتیم قبل از این نظام آموزشی کثیف امروز هم بوده این سیستم که حالا من به اگه دلت بخواد جندی شاپور رو میتونم مثال بزنم واسه، یا حوزه های علمیه رو میتونم واسه مثال بزنم. ایلان ماسک میگه آقا به بچه نباید یاد بدیم پیشگوشتی این است، آچار فرانسه این است، نمیدونم همبردست این است. بچه‌ای که مکانیک دوست داره رو باید بریم یه موتورسیکلت رو باهاش وا کنیم، بعد اون موقع میفهمه این پیشگوشتی کارش چیه، شاید اسمش هم ندونه. یعنی آموزش نهادینه اتفاق میفته نه سطحی. ما در رابطه با صنعت هم باید همین کارو بکنیم، در واقع بیایم بستر. یعنی ببینید کار
کار من و ما نیست، کار در واقع یک نظام حکومتیه که بیاد یک بستری آماده کنه، بگه نه اینکه بگه مالیات نده، نه اینکه بگه تسهیلات در صادرات، نه از این شعار چرت و پرت، نه اصلا این نه. بیاد بگه که آقا من نتورکینگ واسه تو میسازم، یک شبکه واسه تو میسازم، قابلیت دارم که به جای اینکه اتاق بازرگانی های ما که تبدیل شدن به اتاق بازرگانی های بدبختی که نمیتونه یه دونه چه میدونم تاجر امریکایی رو دعوت کنه بیاد ایران چون 1000 تا انگ بهش میزنن، تو چرا رفتی با فلان، اون مشروب خوره، اون نمیدونم فلانی بساره، داستان داره دیگه. چون نمیتونن این نتورکینگ رو درست بکنن اینا خب تو بسپار بهش، اینا بلدن، اون آیکیو رو دارن، اینا بچهای همون ایلان ماسکن که بلدن موتور ماشین رو واکنن هرچند اسم پیشگوشتی رو یاد نگرفتن. ما نباید یک چیز بدیم به چی میگن، یک نسخه بپیچیم واسه همه. هر کی فراحال خودش باید در واقع با اون امکاناتش سنجیده بشه. یکی اره CNC 5 کاره داره، یکی هنوز داره منبت‌کاری رو با دست انجام میده. مثلا مشکلات آموزشی شناخته شده است. یکی از مشکلات همین داستانه که هر آدما متفاوتن. چپتر 1 چپتر 2 شاید یکی بعد از چپتر 5 شروع کنه که از چپتر 1 شروع بکنه. پیسش هم متفاوته. یکی 10 دقیقه طول میکشه کانسپت رو بفهمه، یکی 10 ساعت طول میکشه کانسپت رو بفهمه. بله دقیقاً همینطوره. شما توی حوزه علمیه که برگرفته از جندی شاپوره، دانشگاه جندی شاپوره زمان ساسانی، حجره دارید، یعنی استاد سر یه ساعتی میره یه جایی میشینه، نه حضور غیاب میکنه، نه شاگردش باید بیاد، نه بیاد بگه استاد ببخشید به خدا من مادرم دستش رفته اون زیر چرخ خیاطی. چرت و پرتا چیه؟ به من چه؟ میخوای بشین، میخوای برو. و مستمع آزادن همه. خب وقتی استاد میاد درس بده، اگه حجرش خالی باشه یعنی داری چرت و پرت میگی، اگه حجرش پر بود یعنی این آدم دانشمند و مورد وثوق بقیه هم هست. ایجاد علاقه کرده برای آموزش. حرفی که داره میزنه به درد من میخوره، برم ببینم چی داره میگه. گرفتی چی شد؟ ما سیستم آموزشیمون الان دانشگاه حضور، آقا اجازه دانشگاه، آقا اجازه من برم دستشویی، استاد دبیرستان میگفتن آقا، حالا میگن استاد. چه فرقی کرده؟ همون سیستمه. تو چرا دانشگاه اینقدر؟ حالا میگم حالا شاخه به شاخه نشیم، ولی برمیگردم سر صحبت تو که نسخه میشه پیچید واسه این داستان که من معتقدم نه، ابداً ما باید بستر، نه ما بلکه دولت هم نکنه این کارو، فقط اجازه بده ما این کارو بکنیم، یعنی جلوی ما رو نگیره. اصلا یکی از بحثایی که ما الان تو این ما جوونا داریم این که آقا کمک نخواستم، قربونت بشم مثلا دست از سرم بردار. دقیقاً دست از سرم دقیقاً. من خودم بلدم نتورک درست، شبکه بلدم درست کنم، خودم بلدم ارتباط بگیرم با قطر، میدونم اونجا چی میخواد، میدونم منم مبل سازم چی واسش بسازم. تو این وسط نباش، گمرک تو بگیر بابا، تو چی کار داری؟ دیگه آقا رسیدین تهران دیگه یه دور زدیم و برگشتیم. نه ولی واقعا لذت بخش بود گوش دادم به شما و میگم اصلا استفاده کردن از تجربیات افراد گذشته باعث میشه که تلاش‌های جدید بدیم دیگه. امیدوارم که همینطوری که برای شخص خود من خیلی مفید بود، مطمئنم که برای کسی هم که گوش میکنن خیلی مفیده. خیلی ممنون که به من این فرصت رو دادی که با این مخاطبای تو ایجاد ارتباط بکنم و امیدوارم که بتونیم اون، من میگم مثلا آدم جهانی هستم، انسان واسه من مهمه، امیدوارم بتونیم در واقع وضعیت دنیا رو تکون بدیم و هر چند کوچیک تغییراتی رو باعث بشیم که به اتفاق
شما علاقه دارین که من مثلا این وقتی شما رو مثلا این مصاحبه رو میذارم توی اینستاگرام تگتون بکنم جوونا و بچه‌هایی که مثلا توی این داستان طراحی صنعتی و اینا علاقه دارن باهاتون ارتباط برقرار کنن؟ چون اگه تگتون بکنم مسیج میگیرین از کسی که علاقه دارن. ببین ما آیا مثلا دنبال تالنت میگردین، آیا دنبال دانشجو میگردین، آیا دنبال کارآموز میگردین؟ اگه از هر چند تا سال بفرستی پشه هست واسه خوردن. عالی. دم شما گرم وحید جان، خیلی ممنون، خیلی خوشحال شدم ازش. مرسی.